آقای دپلکس رو بیا. خسته نبود؟ چقدر پرنده هست؟ سلام. خسته نبود. قربانه ممنون. ببینی اذیتی روی الان گرفتیمش. من علیشون دو برین نیست اون بخشی. یا درجه یک زیاد آنچنان دهم ناره. بزرگ من ای یا علی. پاشما بیا وسیله رو با هم دیگه جمع کنیم. افتادی؟ شما قبونت بیدم دو. من قبونت بیدم. الهی. وسیله رو جمع کنیم. نه بگو بپر برو تو رفته. خوش شده نه ماما خاله. خوب ببینم سالمه نکنی یا چیه؟ معلم نه خالتیه. لا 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 لا. ماما بیا اشتار داشت کن. هلو بگیدم خب. من سرمو بذارم رو پا. لای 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 گدم. نه اینجوری. خواهم روش. نه اینجوری خواهش. اینجوری. بدت که خوابت برد. مامان یه کاری کنم؟ عروسک تو بیارم ندایش کنی؟ بیا. اینجاست. اینجاست. مامانی. جونه. بیا. باشو ندایش کن. توشش فرزست. بیا. ندایش کن. لالای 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 لا لا لا. وای من گوبون تو برم کنم میتونی. باش تا بریم ماما دیر شد تو رو باید ببرم کنم مامان جونینا بعد خودمون بریم. بیا اینجا بشین یه دقیقه بشین تا برات توضیح بدم. بشین توضیح بدم. ماما اونجایی که بخوایم بریم آب بگو خب. بعد آبش خیلی بزرگه بگو خب. و من میترسم تو با هم بیاد و اگه آب تو رو برد چی کارت کنم و من میشینم قصه میخورم. باشه تو بگو باشه ماما نه برید خب باشه دیگه باش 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 کیلو داره بگی
تو فعلا کلیدا رو بگیر. باید فعلا فکر کن. فعلا تو بیا تا بریم. مامان میخوام بیرم تو باید دختر من چقدر مامانی چرا دوباره دفعات تا به تا بوسیدی؟ نه آله تا به تا غور بده خوش چشم بزنیم چیه مامانی؟ چی؟ خب مامان ببین موها چطور آشفته شده گوجی گوجیه؟ الو سلام آقای خوبی؟ سلامتی؟ قربان شما سلامت بی زحمت ها خونه ای؟ باش چشم قربان شما خدا بله دارم از لینا خانوم فیلم میگیرم. سلام خوبی آیدی؟ خوبی منه؟ بیا ایشیلی ها بشینم Sua. Özden esreti. Hier. نان دام
خانم نازنین بردش هم در مغازه هم گم نیارش من طوری نه این طوری واسه. نیستش. چون خمر لب او مثل قشی نواسش شسته آمده زنگ آجی بزن بری نون بسنی؟ یه چند تا نون داغ بیارم خوبه برو حس؟ آقا ایدی ماشین داغ کمه نه؟ طوری با ماشین آقا را کنه من امتحانش کنم درست بده نه طوری داغ کنه جلد این ماشین سیتی توری هر روز خدا خرابه زمانی که اون وزیر پاش ما خراب بود شانس ما شاید من تابستون بود هوا خیلی گرمه ماشین داغ کنه منش کار میکنه شاید هم تام بفروشه اذیت کنه از همون ماشینی که اذیت کنه آدم دوست ندارم بهتریش یه سونی نداشت ولی به همین جاده برو پایین یواش بره چون خوی دونه حرفه ما یه یومه این مایی میرایم دیگه خیلی وقت نمید آقای دپلک سری آقا بره باز ایت کنیم تازه بزنش برم قبلا به او پایین لشتر برم خب و به دلیل امنیتی ده مثلا او رو کار کنه این رفت سنگ یه چی نرفت میسترمون این منی ها رفیق زیاد دارم میرن نره بینیش نه تو بوی تایهن هد نره کلیت اپراتور اینجا شما دارم پیدا سمنده ای راستی گو سمنده چه خوشگله یه بعضی موقع منافع ملی در اولوی اتفاق منافع شخصی میگید اون مثلا بخوام ساعت استفاده کنه کارم خیلی پوشش جایی وجود داره ترسی نه پرویزش میکنه خسته نبودی؟ چقدر پرنده داشتی نگاه سه چقدر تیر کانتر پیرینه این کسی شکارش شده این همه تیغه سیسونه حواست میخواه پاشن نمیدونم ترسید
احتمالاً زنج سکر کنم بریزشی که بدم خروج خیلی مکتب کنیم نه کمی هم منطقه بخشی بریزم همینطور راحت نه راحت کنیم همیشه بابرم خوب نشد تو ازت هنه رسیم بیا من ماهیگیری ها؟ من مدار ساعت طولانی بریم چیزی سیدی کنیم براتون میارم. زیادی رو آوردی؟ تا گوه شانس نه بده بیار بده
میگو خشبی مایا قزل نینه نه شبیش نمیگه قزل نیست ما بین توره خب هر چی بیان جرافت شو نمیدونش هیچی دلوشی دارم بگه کار با شیمونم زحمت بود باش لب چیزی دیگه یو با هم امیر بشینه خوب خونه که بیشه میدونی خواه ببینی ببینی اذیتی روی گرمه یه مستقیم داره سر زور نوری تا بند آخر نیست
لوبی؟ سران کتلو بیا برو باش میگم بیا برو باش هر جیرش ما همین کن الان من چلی کرم و اسرائیل و زیاد بدیم اکثر زیاد نیست بخشیدی و حسین و اینو میاری برسه رو بردن دارم هر چی میتونم باید چک و یه چیزی بعد این دوباره چند کم بیا بشم سوال اگه بالاست داره دیدم مایه بریم یه هر بریم چی شد ماشاءالله سیاره آقای تدرارش باش نیافته نقاز زن حسن حالت میره میشه ماهی خیلی بزرگ نمیجوری یا نه؟ بزده بالا وای بودم حال نارم خواه بری بشتونم یکم مطابقه که حداقل اون بالا نه استراحت هوا خیلی گرم نگام ولی په داخل ای او هم کسی دیده برقا غرقابیه بو ولی خیلی چند وقت پیشن یه بچه یه طرف منطقه لردگون نارمن فلا گفتم من همین رودخونه همین آتشگاه پیدا شدیم حالا هم خیلی منه فضای مجازی ها بگیرش خودتون کنم. پیداش کردی؟ بله خون اصلا در نکردن سواب کردی خیره پیلچی هم دیدین توصیه که بگردیم بجوری؟ نه ما سوابی کنن زمان اصلا در نکنه کار بسیار سختی شغله که نه همین ماهیگیری را بزنه ما دائم همین ماهیگیری ماهیگیران دم مسافرایی کن آتشگاه اینا سر آبشاران سر آبشار آتشگاه
دیگه هم اکثر یه شغل خاصی نیست، بیکاره. دیگه قسمت هم خواست صده او ها؟ منطقه از یه چند نفرم همین آقای روستایی هم همین داخل شرکت کاری کنیم اینا خیلی زیاد نیست نیروی تیمیش اکثر نیروی خریده اونم به زودی دیر باریک نه تقریبا 20 سالی که همین حرف شد ولی اجرا نیبا؟ اجرا نیبود تا بخوان درستش کنن زمانی بریم های بسوری هم داری رو کنه گم؟ ماهی تا در 20 کیلو مطمئنم تست داخله گرفتی خوب؟ ما تا در 15 کیلوش گرفتم آره برسیم تا بره کم کم بیا حرکت کنیم برای موتورم میدونی بیایی کمی بس بیرم این داخلش باش یواش یواش بره. بیا او یه هم جلوتره یه چی خواه ماشینه بیا بایم بیا اون جلوتره الان گرفتیمش ها؟ خوبا خنکه آیرو چون بسته دورش عقایدی کنه ماشین بیاره با موتوری ره چقدر تاریکی رو خیلی تعارف میکنم تعارف ما با خدا رو رسی کنم اولزید نویاری می تعارف میکنم نیتی تا حسین بایدم شوته بو بشون آقا باید دست در نکنه اختیار سلامت آقا ممنون که آقا ایدی جان یه جا خویی کن این ماهیت خرابی اومد خب هم تمیزشون کنم تمیزشون که بیام به حسین خون یخ کنم سرشون که خراب و همه کبابی اصلا سردردی رویام مال ای که آفنون گرمازه و آفتاب خیلی دوست دارم بی اصلا کنم خسته که بودش نگاه مسدود که نجادی رو به پایینه حالا باش به شوکار نرم سرکار از شوکار نرم سرکار از دیتی بودن وحش ماشینه یه جا بزن سراخته یا نه؟ نه میرو خواهد میرو بشن بایی که چه باد خونکی یا سختی
تا به این مایه لخوام جرایا موجه بابی آقا ایدی رامت زنبیل سیاله بدونه خب زنبیله سایده ده برام نگواد Sen koy bir sana bir daha. یا یه زمینی رو یه سینی هم بیا آقا ایدی یوریسی پرونده ممنون تشکر باش. آقا ایدی یه خود زعفرون یه حسیدین نمیکنم بدم بزنم بیم من یه پلاستیکیه سلام کن آمرسی دمت گرم چه تجربی؟ پیازه من
the baby rolls and MashaAllah. Cemali. سلامت بود. یه پوستشه یک ماهی مغز پخ درجه یک درسته. اینجوری چونش کنه؟ من نوردی. اوه. این مقاطع نارو برم. مقاطع ناری من. میخواستم از کشی بخورم وقت همین الان نیست دست درکه میشم برو احساس کنم توی یه حد ماهی بلنده ماهی بویده ها سردرد گیره ها گرمای گرمازه ای بی امروز آبیات درجه یک تا بدرم دست در نکنه جوری مغز پختابی که اصلا یا بود فقط نمک ناره اما قاسم سوره فقط نمک ناره هرده عالیه باش نوش جان زیاد آنچنان دهن ناره بزرگ ما